خب دیگه وقتشه که بریم کامند لاین رو با هم دیگه بیاریم و ببینیمش. یه محیط مشکی رنگ که توش میتونیم دستور بنویسیم. اما چطوری من میتونم ارتباطمو با یه سویچی برقرار بکنم که اصلا آی پی هم حتی نداره و به اصطلاح آن کانفیگورده یا تنظیم نشده است؟ راحت ترین راه حلش اینه که از کابل کنسول استفاده بکنم. کابل کنسول یه کابل 8 رشته‌ای خیلی ساده است، معمولا فلت، صافه و آبی رنگه، به همون رنگی که کابلای کنسول در واقع پورتای کنسول هست روی سویچ، یه رنگ آبی روشنی هست. این کابلا به همون رنگ معروف به کابل کنسول و معمولا روی سویچ ها داخل جعبهشون یه دونه کابل کنسول وجود داره. نبودم خیلی ارزون شما میتونید توی بازار خریداری بکنید. همه کسایی که سیسکو کار میکنن کابل کنسول رو توی کیفشون دارن. حالا کابل کنسول میتونه سرش پورت RJ45 باشه، البته آی پی نمیگیره، نتورکی نیست، ولی شکل RJ45 میخوره توی پورت RJ45 کنسول سویچتون که اینجا توی شکل اگر نگاه کنید مثلا روی 2960 من بهتون نشون دادم. این پورتی که اینجا دارید میبینید روی همه سویچ ها هم هست. میبینید این پورت آبی رنگ روش نوشته کنسول، این پایینی در واقع پورت کنسول هست. و یا اینکه به جای اون کابل میتونید از یک کابل یا از مبدل USB یا از یک کابل USB به اصطلاح تایپ B بهش میگن، تایپ B، که این پورتی که اینجا دارید میبینید یا اصطلاح علمی ترش میشه فایروایر 1394 اسم حالا استاندارد اصلیش، ولی همون تایپ B یا مینی USB هم توی بازار خیلی معروفه. این پورت شارژ موبایلتون نیست. خیلی موبایل‌های قدیمی یه چند مدلی ساخته شد که از این پورتو داشتن، فکر می‌کنم سونی اریکسون بود اون موقع‌ها، ولی به هر حال که از این میتونید استفاده بکنید. بهش میگیم USB تایپ B. کابلایی هستن که این طرفش مینی USB میخوره، اون طرفش در واقع USB ساده و شما میتونید به لپتاپتون وصل بکنید. پس یه طرف به لپتاپتون وصل میشه، یه طرف دیگه USB مینی میخوره توی سویچ. هم این سویچا دارن، هم این سویچ‌های جدیدتری که اینجا هستن هم دوباره اگر نگاه بکنید اینجا همین پورت رو دارن که شما میتونید اتصالش رو برقرار بکنید. بعدش کارهای دیگه ای هست که باید انجام بدیم. اول یه ویدیو رو ببینید که روی یکی از سویچ‌های شرکت خودمون براتون فیلم برداری کردم با موبایل، نگاه کنید. خب بچه‌ها ببینید این یه سویچ 3560 PoE 24، یعنی هر 24 تا پورتی که دارید می‌بینید همش PoE. این دو تایی که سمت راسته اینا دیگه PoE نیست و اینها در واقع دو تا پورت آپلینک که برای آپلینک بین یک از سویچ خودمونه دیگه توی شرکت، برای آپلینک بین دو تا ساختمونی که هستیم ما استفاده می‌کنیم. این طرف هم یه دکمه‌ای هست که اصطلاحاً بهش میگن دکمه مود. هر دفعه فشار دادن این باعث میشه که سویچ شما این LED هایی که کنار پورتا قرار دارن، اینا رو می‌بینید، اینا LED بالا سر پورتا، یکیش مال پورت بالایی یکی مال پایینی، رو هر دو تا پورتی از این LED ها وجود داره. خب اینا مود رو که تغییر میدید، شما این دکمه رو که میزنید با این LED هایی که اینجا هست روشن میشه، تغییر میکنه. حالا نشونتون میدم و در واقع سویچ شما این LED های این طرف معنی دیگری میدن. مثلا اگر شما این مود به صورت پیش‌فرض روی استات هست یا استاتیستیکس یا ببخشید استاتوس که همون وضعیت پورتا باشه، یعنی اگر در حالت عادی ولش کنید سویچ رو چند دقیقه بمونه، خود مود حتی اگر قبلا زده باشید میره روی استات یا استاتیس که نشون دهنده اینه که این LED های بالا سر پورتا به روشن بودنشون به معنای اینه که در واقع این پورت کانکتده، خاموش بودنش به معنای اینه که چیزی بهش کانکت نیست و رنگش هم اگه سبز باشه به معنای 1 گیگه و حالا رنگ‌های دیگه هم داره که کاری باش نداریم فعلا. اگر شما این دکمه مود رو یه بار بزنید مثلا بره روی داپلکس، این پورتا LED هاشون نشون دهنده اینه که فول داپلکس وصلن یا خاموش بودنشون نشونه اینه که حالا یا کانکت نیست یا اینکه هاف دوپلکس وصلن. و همینطور چیزای دیگه ای که اسپید مثلا نشون دهنده اینه که پورت 10 100 یا 1000 وصله و PoE که آیا اون پورت PoEش داره استفاده میشه یا نه. پس این دکمه که اینجا هست در یک نگاه میتونیم بهش بگیم دکمه در یک نگاه، میتونه ما بگه که هر کدوم از این پورت ها چه وضعیتی دارن. خب ببینید اینجا رو، این همون کابل کنسولیه که بهتون توی ویدیو قبلی معرفی کردم، یه کابل فلت خیلی نازک 8 رشته کنار هم دیگه چیده شدن. اینم رنگ بندیشی که برامون اهمیتی نداره، برعکس کابل شبکه که خیلی مهمه اینجا اهمیتی نداره. اینم اون سرشه که همونطور که می‌بینید DB9 هست و به پورت کام کامپیوتر وصل میشه که خب کامپیوترهای الان و لپتاپ‌های الان همچین پورتی رو نداره. برای همین از یه دستگاهی به اسم مبدل USB استفاده می‌کنیم، یا اینکه این کابل رو حالا تو ویدیوی قبلی بهتون گفتم دیگه خود مبدل دارش رو می‌خریم. از این طرف نری همین DB9 که به اینکه مادگی وصل میشه و از این طرف
پورت USB میخوره. میبینی یه کابل USB ساده پرینتری از این مدل میگیریم که این سمت چپیه میخوره به همین مبدله و اونم که USB که میخوره به کامپیوتر و به این صورت ما اینا رو این ترکیب رو درست میکنیم. از این طرف یه USB میخوره به کامپیوتر، از اون طرف یه RJ45 میخوره پشت سویچ. به کجای سویچ میخوره؟ ببینید سویچ اگر من بچرخونم میخوره به این قسمت. ببینید پورت کنسول میخوره به این قسمت. ببینید حالا سویچ های جدیدتر خب چیز نیست دیگه، این پورت کنسولشون جلوشون قرار داره. اجازه بدید به این صورت این میره اینجا وصل میشه و ما اون طرفش با USB وصل میکنیم به کامپیوتر و دیگه میریم داخل پوتی. قبلش میریم تو دیوایس منیجر ببینیم کام چنده و بعد میریم داخل پوتی. خب ویدئویی که دیدید یکی از ویدئوهای دوره مدیر شبکه شومون هست که یه دوره جامعیه که کسایی که واردش میشن در واقع یه جورایی مدیر شبکه میان بیرون، یعنی از سیسکو، مایکروسافت و مجازی سازی و وایپ و همه چی یاد میگیرن و آماده میشن برای استخدام یا برای مهاجرت که بیان بیرون. اگه خواستید اون رو توی دیسکریپشن میتونید ببینید که چطور میتونید تهیهش بکنید. اما ادامه بدیم. برای کنسول متصل شدن، بعد از اینکه در واقع کابل کنسول رو متصل کردید و وصل شدید، همونطور که توی ویدیو هم دیدید، از ابزار پوتی یا ابزارهای مشابهش میتونید استفاده بکنید. خب من الان به روشی که در ویدیو دیدید یه دونه سویچ 3560 متصل کردم به کامپیوتر خودم، همون سویچی که توی ویدیو هم دیدید هنوز متصل به کامپیوتر من و برای آموزش استفاده میشه. الان خیلی راحت کافیه که پوتی رو اجرا بکنم. پوتی ابزار رایگانه، میتونید نصبش بکنید. بعد از اینکه اجراش بکنم میتونم بزنم سریال و از اونجایی که توی دیوایس منیجر اگر که برم نگاه کنم، دیوایس منیجر من توی قسمت پورت کام LPT اگر نگاه بکنم، کام 3 وصله. این مبدل USB به سریال من به کام 3 وصله. بنابراین من اینجا باید تایپ بکنم به کام 3. اسپید رو 9600 استاندارد باد ریت سیسکو هست که باید انتخابش بکنم، سریال و اوپن بزنم. اگر اینتر بکنم سویچ من ظاهر میشه که هاست نیمش رو گذاشتیم سویچ دش فلور 0. این چیزی که حالا پیش‌فرض گذاشتیم. البته سویچ وقتی که تازه از کارتون درش میارید نو هست یا هیچ کانفیگوریشنی نداره، مثلا دفعه قبل کانفیگوریشنش رو پاک کردید، در واقع یه سوال یه ویزارد ازتون میپرسه که الان میریم با هم دیگه میبینیم. خب حالا اینکه چی اون بالا نوشته و چی شده اینا من کانفیگاشو براتون پاک کردم، یعنی به خاطر اینکه شما ببینید این دیالوگی که الان میاد و ببینید الان چیزی که اومده. من هرچی هم اینتر بکنم این تکرار میشه. چی نوشته بود you like to enter the initial configuration dialog. این که شما میخواید که وارد initial configuration dialog بشید. اینجا اگر که شما yes بزنید وارد یه سوال جواب پینگ پونگی میشید که شما جواب میدید، اون سوال میپرسه، دوباره جواب مثلا میگه هاست نیم چی باشه، اینترفیس چی بذارم، از این رو چیزا. خیلی هم دیالوگ جذابی نیست و معمولا واردش نمیشیم. یعنی ما وقتی یک سویچ نو میخریم هیچ وقت از این دیالوگ استفاده نمیکنیم واسه کانفیگ کردنش، چون کارمون رو سخت‌تر میکنه، طولانی‌تر میکنه. اگه شما حتی چند جلسه از همین کلاس رو دیده باشید به راحتی میتونید یه سویچ و کانفیگای اولیه‌اش انجام بدید، اون چیزایی که توی این ویزارد میپرسه. برای همین معمولا به عنوان یه آدم حتی نیمه حرفه‌ای ما وارد این ویزارد نمیشیم. بنابراین من اینجا نو میزنم و میام بیرون. این محیطی که الان واردش شدیم، اینجایی که الان اومدیم که نوشته سویچ با اس بزرگ و علامت بزرگتر گذاشته، و اگه این روتر بود مینوشت روتر با آر بزرگ و علامت بزرگتر میذاش، این محیط رو بهش میگن یوزر مود و محیط اولیه که شما از کنسول یا از هر راه دیگه ای که وصل بشید به سویچتون، کامند لاینشو بیارید، CLI شو بیارید، اول وارد این محیط میشید. اینجا محیط ناامنیه و خیلی هم دستور خاصی ندارید که بزنید. با علامت سوال، یه تیکه از ویدیوهای بعدی رو دارم میگم، با علامت سوال میتونید ببینید که چه دستوراتی اینجا هست. به نظر میاد خیلی زیاد باشه ولی بعدا میبینید که این دستورات اصلا چیز خاصی نیست و کار خاصی هم به اون صورت انجام نمیده. پس توی این ویدیو ما اومدیم وارد محیط کامند لاین دستگاهمون شدیم. توی ویدیوهای بعدی برای اینکه بتونید قدم به قدم با من بیاید جلو و کارهایی که انجام میدیم رو شما هم توی خونه یا توی محل کارتون هر جایی که دارید میبینید این رو تست بکنید، از سیمولاتور رسمی خود سیسکو استفاده میکنیم. در واقع سیمولاتور پکت تریسر باشه و شما هر کاری که با یه سویچ واقعی میتونید انجام بدید با اون سیمولاتور هم انجام خواهید داد. پس توی ویدیو بعدی ما میخوایم که سیمولاتور رو با هم دیگه ببینیم و
نصبش بکنیم و دیگه از این بعد همه کارا رو شما عملی هم بتونید انجام بدید.